موسی به قوم خودش گفت که استعینوا بالله واصبروا. وقتی که میرفتن به سمت دریا و فرار میکردن، در واقع فلما تراءت الجمعان قال اصحاب موسی انا لمدرکون. وقتی که داشتن میرفتن از دور مجموعه فرعونی هم دیده شدن که دارن میان. اصحاب موسی گفت انا لمدرکون، ما هیچی گیر افتادیم. قال کلا، حضرت فرمود، حضرت موسی بود ابدا کلا. قال کلا ان معی ربی، خدا با منه، سیهدین، او هدایت میکنه، میگه چه کار کنیم، کجا بریم. من به شما عرض میکنم ان معی ربی، بدانید خدا با ماست. ما اگر خودمون رو حفظ کنیم، انگیزمون رو حفظ کنیم، ایمانمون رو حفظ کنیم، عزم راسخمون رو حفظ کنیم، عقلمون رو به کار بیاندازیم، تدبیر درست بکنیم، ما بر تمام این ترفندهایی که دشمنان از جبهه‌های مختلف و از جهت‌های مختلف به کار میبرند و حملاتی که میکنن که بعضی خیال میکنن ما محاصره شدیم، بر همه اینا فائق خواهیم شد و همه رو انشاءالله به خاک خواهیم نشاند.